بر بینندگان گرام، طور معلوم ما سال 15 هست که گزیده SSR در خدمت مردم قرار داریم، در خدمت ملت، دولت، وطن قرار داریم و با همدیگر ما وطن میسازیم، با همدیگر ما ملت میسازیم، با همدیگر ما خودمان را رفرم میکنیم و ما تصمیم گرفتیم که همکنون در شبکه‌های اجتماعی به ویژه در یوتیوب ثبت نوارهای خود را پخش بکنیم. در طول این 15 سالی که ما فعالیت داشتیم، خواننده های گرامی ما میدونند که ما همیشه تلاش کردیم که تاریخی 70 ساله شوروی عصر 20 و 30 سالی استقلالیت رو با دست خویش نویسیم. منتظر نیستیم که بیگانه آمده این رو می نویسند. بودن حالت هایی که ماجراها بودن، بحث ها بودن، تنقید ها بودن، حتی کار تازنوزنی ها و کشمکش های لفظانی می آورد و اما حقیقت هم در بحث تولد می گردد. ما به همه منبر دادیم و همکنون ما به شما منبر تلویزیونی، منبر یوتیوب کانال بدیم و این کرسی که می بینید، این کرسی خالی نیست. این جای توست بیننده گرام. هر عقیده، هر فکر، هر اندیشه، هر پیشروی که میبینی و هر عقیده های خوب، مثلا پیشنهادهای جالبی که داری، میتوانی بیایی و در این کرسی بنشینی و آن را پیشکش همگان بکنی. من خدمتتون عرض میکنم که تعدادی مخلصان ما در صفحه اینترنتی ما بیش از 700,000 نفر است. در تمامی دنیا ما را میبینن، میخونن، گوش میکنن و یوتیوب کانال ما که همکنون سر کار آمده است، الکی بیش از 20,000 تماشابینی و مخلصی و با مسئله این موضوع پدپیس یعنی ابونچی دارد. البته ما کار رو در یوتیوب دیرتر سر کردیم و اما یک مژده دیروز ما رو از یوتیوب کانال رسید و یوتیوب این رو بار دیگر تصدیق میکند. همگی 3 روز پیش با ما خبر آمد که الکی ما 10 میلیون مخلص داریم. 10 میلیون نفر ما رو تماشا کرده است. این تعدادی کم نیست، یعنی که این 10 میلیونی که است بیشتر حتی از سرشمار اهالی تاجیکستان است و ما باور داریم که اینا تاجیکان اصیل هستند و چی روس، ازبک، قرغیز، قزاق ما با همه دوستی داریم. ما فکری همه رو میشنویم و اما ملت خود را از همه بالا میگذاریم. مثل که نماینده هر ملت دیگر باید ملت خود را، وطن خود را، دولت خود را از دیگران بالا بگذارند. SSR در خدمت تمامی خوانندگان خود است. ما در طول 15 سال از چهارچوبه SSR نبرآمدیم، یعنی که منفیت های ما زیر دوربین خبرگزاری ما منافع 15 رسپوبلیکای سابق سوویتی سوسیالیستی که شامل دولت SSR بودند قرار داشتند و ما هر موضوعی که وابسته به همین سابق دولت است ما اون را پیگیری میکنیم. ما مثل تراشه از ما امروز از افغانستان فردا از استرالیا و روز دیگر از امریکا نمیگیریم. ما تنها در چهارچوبه SSR عمل میکنیم و خواننده خود را با نویگری و نوآوری ها و پیشروی های همین 15 جمهوری سابق برادری آشنا میسازیم و ما باور داریم که دولت از بین هم رفته باشد، SSR خود از بین رفته باشد، مهر، صمیمیت، صداقت و برادری ما ابدا باقی میماند. دوستی را جستجو داریم، ما از امانی گفتگو داریم، ما میتوانیم.